اون کیفیتی آخوزه به در خب در خدمت جناب آقای پروانه هستیم و پسر گلشون هنرمندان بسیار خوبه رومیه که دیشب برنامه داشتیم در لشکر 64 رومیه که شب مبعث حضرت رسول امروز روز حضرت مبعث حضرت رسول خواستم یه یادگاری از خودم داشته باشم. من یک ترانه‌ای رو خونده بودم به نام طاووس. اینو اجرای جدید میکنم، فکر میکنم تا یکی دو ماه آینده با اجرای جدید پخش میشه. اینه که اینو هدیه میکنم به دوستان عزیز و هنرمندان خوب ارومیه و خارج از کشور. این برای اولین بار به صورت زنده میخونمش. امیدوارم این ترانه مورد توجه جوانان عزیز قرار بگیره، به خصوص که یک حالت الهامی داره. اسمش رو گذاشتیم ضامن آهو. اگه اجازه بدین اونو من به صورت زنده بخونم. آیه پروانه. ای کبوترا دارم، ای همسفرا دارم، ای زائر پاک، ای مسافرا، منو با خود ببرین ببرین ببرین، منو تنها نذارین نذارین نذارین. دارم از دست میرم، دارم از دست میرم، به کمند او اسیرم اسیرم اسیرم. ای مسافر ضامن آهو، حرفای منو بگو تو با، بگو دستم کوتاهه، تو چشم من به راهه، میخوام بیام به پابوس، حریم تو پناهه. لای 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 لای. تو بر راه رو از دست صیاد گرفتی و به مادرش رسوندی، مریضا رو شفا دادی، همیشه غریبا رو دامنت نشوندی. لای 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 لای. تو بر راه رو از دست صیاد گرفتی و به مادرش رسوندی، مریضا رو شفا دادی، همیشه غریبا رو دامنت نشوندی. به طلب ضامن آهو، به طلب ضامن آهو، آرزومندیم ما، همه محتاج دعاییم، همه محتاج دعاییم، همه در بندیم ما. ای مسافر ضامن آهو، حرفای منو بگو تو باهو، بگو دستم کوتاهه، تو چشم من به راهه، میخوام بیام به پابوس، حریم تو پناهه. شما ای مسافر ضامن آهو، حرفای منو بگو تو باهو، بگو دستم کوتاهه، تو چشم من به راهه، میخوام بیام به پابوس، حریم تو پناهه. السلام علیک یا شمسن شمس، یا انیسان نفوس، یا ابوالعزم. ای مسافر ضامن آهو، حرفای منو بگو تو بامو،
بگو دستم کوتاهه، دو چشم من به راهه، میخوام بیام به پابوس، حریم تو پناهه، میخوام بیام به پابوس، حریم تو پناهه. اینم تقدیم میکنم به جوانان عزیز. تشکر.